همراهان عزیز سلام، به کانال نشر موویز خیلی خوش اومدید. تو این ویدیو میخوام یک مینی سریال خفن و جذاب و آموزنده رو براتون معرفی کنم. Let's all please welcome Miss Claire Wilson, our new English teacher. اسم این مینی سریال یک معلم یا تیچر هستش. یک سریال خوب و تماشایی است که به خوبی توانسته پیچیدگی‌های یک رابطه غیرقانونی و نامتعارف را به تصویر بکشد. بازی خوب بازیگران به ویژه کیت مارا و نیک رابینسون یکی از نقاط قوت اصلی سریال هستش. کیت مارا در نقش کلر ویلسون معلمی جذاب و دلفریب بازی بسیار خوبی ارائه می‌دهد. نیک رابینسون نیز در نقش اریک دانش آموزی نابالغ و آسیب پذیر بازی بسیار خوبی ارائه می‌دهد. این مینی سریال به خوبی نشان می‌دهد که چگونه چنین رابطه‌ای می‌تواند زندگی هر دو شخصیت را به طرز عجیبی تحت تاثیر قرار دهد. کارگردانی روان و فیلمبرداری زیبا نیز از نقاط قوت این مینی سریال هستش. سریال به خوبی توانسته از فضای یک دبیرستان آمریکایی را به تصویر بکشد. طرح داستانی جذاب و پرتنش نیز یکی دیگر از نقاط قوت سریال هستش. این مینی سریال مخاطب را تا پایان درگیر خود نگه می‌دارد و پایان آن نیز قابل پیش بینی نیست. در مجموع مینی سریال یک معلم یک مینی سریال خوب و تماشایی است که میتواند برای مخاطبان مختلف جذاب باشد. همچنین این مینی سریال به خوبی توانسته است پیچیدگی‌های یک رابطه غیرقانونی و نامتعارف را به تصویر بکشد و پیغام ارزشمندی را به مخاطبان منتقل کند. این مینی سریال خفن و آموزنده رو به همتون به ویژه معلمین و دانش آموزان عزیز پیشنهاد میکنم که حتما تماشا کنید. حالا چرا باید معلم و دانش آموزان حتما این سریال رو ببینن؟ چون نتیجه‌ای که از این سریال گرفته میشه اینه که نباید با معلم و دانش آموز خود صمیمی بشیم و گرم بگیریم و بیش از حد شوخی کنیم. اریک واقعا شخصیت دلنشینی داشت و به خاطر داشتن همچین شخصیتی تونست معلمش رو به خودش جذب کنه. همراهان عزیز تاکید میکنم این سریال رو تنها ببینید چون حاوی صحنه‌های مثبت 18 هستش. اریک یک پسر خوشگذرون هم هست و توی کلاب ها با دختران مختلفی رابطه داره. اریک خیلی تملق داره، واقعا زبونی داره که همه رو به خودش جذب میکنه. حتی معلمش رو جذب کرده. معلمش هم واقعا معلم سفت و سخت و باوقاری بود، ولی خب تونست مخش رو بزنه. معلمش هم ازدواج کرده بود و به شوهرش هم خیلی وفادار بود، ولی خب در رابطه با دانش آموزش افراط کرد و همین باعث شد که به شوهرش خیانت کنه. اریک پدرش فوت کرده و با مادر و یک خواهر برادرش زندگی میکنه و در نبود مادرش از خواهر و برادرش مراقبت میکنه. واقعا این جمله هم دروغ نبود که پسرای 17-18 سال به زنان بالای 30 سال میل خیلی عجیبی دارن. تو رابطه با جنس مخالف آدم باید حد و مرزش رو رعایت کنه و بیش از حد شوخی نکنه، چون این بیش از حد شوخی کردن باعث میشه که با اون طرف صمیمی بشین. وقتی هم صمیمی بشین ادامهش رو دیگه خودتون میدونید. پس در رابطه با جنس مخالف خیلی باید محتاط باشین. نمیخوام حالا حد نصیحتتون کنم، ولی خب رعایت کنین. همراهان عزیز، اگر از این کلیپ خوشتون اومده خوشحال میشم که این کلیپ رو لایک کنید و اگر از این سبک ویدیوها خوشتون میاد خوشحال میشم که کانال منو سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله رو هم فشار بدید تا هر زمانی که ویدیو جدیدی آپلود کردم آگاه بشید و نوتیفیکیشن رو دریافت کنید. خب دیگه من صحبتی نمی کنم. اگر دوست داشتین ادامه این کلیپ رو میتونید تا آخر تماشا کنید.
بابت تماشای این ویدیو خیلی ممنون. تا ویدیو بعدی، بدرود.